از آفتاب پرسیدم از تو گرمتر چیست؟ گفت دل مادر. از چشم پرسیدم از تو نرمتر چیست؟ گفت دل مادر. از کوه پرسیدم از تو بلندتر چیست؟ گفت دل مادر. خداوندا مادران را نگهبان باش و هیچگاه مادران را غمگین مساز. بمیرم در همه حرف و صدایت، بگردم خاک مادر پیش پایت. نمیابم سخن ای مادری جان، که ارزندت به قدر بی بهایت. جوز چو دردی زودن دردی دیگر نخواهد. از چهار سمت دنیا آید صدای مادر. شاه و گدا نمانده در عهد ما، ولیکن مردند جمله شاهان آخر گدای مادر. غمخوار و غم شریکان از موی سر زیادند، اما بر روز سختی خالی است جای مادر. مادر چه کلمه زیباست، هر حرف مادر معنی خود را دارد. شب‌های دراز که ما گریه می‌کردیم، مادر از خواب ناز برخاسته گوهره ما را جنبانیده است و از پستان خود به ما شیر داده است. اگر مادر نباشد دنیا تنگ و تاریک است. زمین و آسمان من توی مادر، توی مادر. جهانی بیکرانی من توی مادر، توی مادر. همه گرانی های زندگی را به دوش گرفته است و تیار است که جان را فدای فرزند نماید. این مادر است. وقتی که بیمار می شوی، دوستان و یاران و برادرانت تنها می گویند الله شفایت دهد، اما یگانه کسی که می گوید پروردگار همه دردها را به من ده، این تنها مادر است. مرا مادر هزاران جان داده است، به شیرش قوت و درمان داده است. ندیده مثل مادر مهربانه، به قلب مهری بی پایان داده است. دلی مادر چو دریایی روان است، جهانی مهری مادر بی کنار است. ثنا بادا محمد را چه خوش گفت، بهشت زیر قدوم مادران است. تو شعری بهترینی من، تو عطری یاسمینی من، تو ماهی نازنینی من، خدایی در زمینی من. ایا مادر فدایت من، بمیرم من برای تو، نه آید کس به جای تو. همه دنیا نمی ارزد به گردی خاک پای تو، ایا مادر فدایت من. اگر به من گویند 7 معجزه عالم را بگوی، من 7 مراتب نام تو را میگیرم مادر جان. گنج دنیا برکشیدم، ارزش مادر نشد. سیم و زر را برکشیدم، قیمتی مادر نشد. آنچه خوردم هر لذیذ در تمام عمر خویش، لذت شیری سفیدش قیمتی طلا نشد. در میان کوهساران با نوای آبشاران، با سرودی باد و باران، با درودی نوبهاران، جان عطا کردی مرا، جان عطا کردی و خود را کاستی. روز و شبها در سر گهواره من، مادری من، مادری بیچاره من. از پی روزی دویده، خوشه ها را چیده چیده، تلخ و شوری ها چشیده، رنج دنیا را کشیده، گنج دنیا را ندیده. دل عطا کردی مرا، دل عطا کردی و خود را کاستی. روز و شبها در سر گهواره من، مادری من، مادری غمخواره من، مادری من، مادری بیچاره من. با دعای آسمانی دادی میراثم جوانی، عاشقی و دلستانی، شاعری و جانفشانی، هم دوام زندگانی. عمر عطا کردی مرا، عمر
عطا کردی و خود را کاستی، روز و شبها در سری گهواره من. مادری من، مادری غمخواره من، مادری من، مادری بیچاره من. بمیرم در همه حرف و صدایت، بگردم خاک مادر پیش پایت. نمیابم سخن ای مادری جان، که آن ارزد به قدر بی بهایت. طفل مادرش را از لبخندش می شناسد، تار و پودی مادر را از مهربانی بافتند. مادری خوب از 100 استاد و آموزگار برتری دارد. مادران همیشه می بخشند و گویا برای همین به دنیا آمدند. کودک آماده تولد شدن بود، رو به سوی خداوند کرد و پرسید: خدایا، میگویم فردا مرا به زمین میفرستید، اما من به این خودی و بدون هیچ کمک برای زندگی به آنجا نمیتوانم بروم. هاتف از جانب خدا به او صدا داد: از تعداد زیادی فرشتگانم من یکی را انتخاب کردم، او انتظار توست و از تو مراقبت میکند. کودک نمیدانست هنوز برود یا نه، رو به سوی خداوند کرد و پرسید: خدایا، من زبان آنها را نمیدانم و نمیدانم آنها چی میگویند. هاتف با صدا داد: فرشته ات برای تو زیباترین و شیرینترین کلمه هایی که ممکن است بشنوی در گوش تو زمزمه میکند و برای تو با صبر و بردباری می آموزد. هر گونه صحبت میکنی. اگر خواهم با تو صحبت کنم، از آنجا چه کاری کنم با تو صحبت کنم؟ مادر فرشته دستانت را در کنار همدیگر گذاشته به تو می آموزاند چگونه دعا کنی و با من سخن بگویی. کودک سرخم کرد، پرسید: خدایا، میگویند که در زمین انسان‌های بد زندگی میکنند که مرا از آنها محافظت میکند. هاتف صدا داد: فرشته تو را از آنها محافظت میکند، حتی اگر به قیمت جان خودش باشد. کودک دست برداشت، پرسید: پس اگر قرار است بروم، نام فرشته‌ام چیست؟ جواب شنید که نام فرشته اهمیتی ندارد. به سادگی او را مادر صدا کنی. مرا تو در سفر زادی که دائم در سفر باشم. دعایم ده ای مادر که تا دور از خطر باشم. بماند کاش در دنیا نشانی نام نیک از ما، به عالم نام بردار و مانند پدر باشم. نمودم سر به نام تو سرود و شعرهایم را، برایت شعر میخوانم که از اهل نظر باشم. نماید خانه پستت برایم از همه بالا، ستون خانه‌ات باشم، کفیل بام و در باشم. چی بندم رخت از دنیا که بهمیریست بنیادش، به دنیا مهر میبندم که تا روزی دیگر باشم. بسا بر وقت میخیزی مدام از خواب شیرینت، بر روی شب همه خواهم که تا چشم سحر باشم. به صادق دیده می دوزی خدا را سجده می آوری، برای دیده دنیای تو نوری بسر باشم. مادر چراغ نوربخش و صفابخش هر یک خاندان، گنج بی‌بها و فرشته الهی است برای فرزند. عطر از گل، نوش از شهد، شادابی از بهار، باران از ابر، حرارت از آفتاب و زندگی از مادر سرچشمه میگیرد. چه آغوش تو کافی است که من زنده شوم، فارغ از هر کم و غم، مایل 100 خنده شوم. سری بالای منی در همه جا پیش همه، از تو گردم قدم دور سرافکنده شوم. آچه جان جانی منی، نور چشمانی منی، طفل گریانی تویم، سر و سامانی منی. آچه جان جانی منی، جانی منی. مادر عزیزترین انسان در زندگی است. او ما را به دنیا آورده با مهر و محبت کلام میکند. مادر شب و روز برای فرزندان زحمت کشیده آنها را کلام میکند. وقتی که ما خرسندیم، مادر هم مثل ما خرسند می شود. وقتی که ما غمگین می شویم، مادر ما را تسلی می دهد. ما باید مادران خود را دوست داریم، احترام کنیم و
با سخنان نیک دلشان را خرسند گردانیم. صد جان و دل فدایی یک مدعای مادر، فتح و گشایی شورد دستی دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گشان، انگیزه شاید از الله‌های مادر. گر شعر که سرودم از بود و از نبودم، در طینتم سرشته سوز و نوای مادر. آغاز آفرینش در رحم او زین رو، صد داستان برآید از یک جای مادر. من یک نفس نباشم به یادی سادی قدسش، از سر سپردگانم جانم فدای مادر. از ثروت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. دلم آینه ای چشمان مادر، سراسر صورت ارمان مادر. به تنهایی برایش زار گریم، سراپا گشته ام افغان مادر. ملک بود و به درگاه خدا رفت، ندارم دست در کیهان مادر. هنوز هم اشک می ریزد شب و روز، بر روی پیکری به جان مادر. دل من تا ابد پیچیده ماند، درون حلقه به جان مادر. اگر صد جان دیگر داشتم من، همه جانم فدای جان مادر. مادر چه کلمه شیرین و دلانگیز است. وقتی که ما مادر میگوییم تمام وجود ما یک احساس خوب فرار میگیرد. مادر مادر قدر تو دنیا باشد، صد مهر و وفا در دل تو جا باشد. هر کس که به قدر شیری پاکت نرسد، سوگند به خدا خار دو دنیا باشد. آچه دستان تو دایم به دعا، آچه رنگ رخت حرف خدا. زیر این چرخ فلک هیچ گه، نشوم کاش من از آچه جدا. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم. آچه ای آچه جان، گردی دامان تویم. خسته ای لیک نمیگویی به کس، به معراج سرانجام نفس. به تو ای آچه یکی خسته ای من، این جهان تنگتر از حجم قفس. آچه دامان تو یک پاره بهار، آچه چشمان تو یک خانه شرار. التجا دارم ای وای خدا، سایه غم بر سر آچه ام نیار. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم. آچه ای آچه جان، گردی دامان تویم. ای مادری من، ای مهربانم، نام خوشی تو ورد زبانم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. قدر مادر گر بدانی صاحبی دولت شوی، خاک پایش گر ببوسی داخل جنت شوی. ای مادر جان، ای خوشتر از جان، در روز عیدت شعر مرا خوان. عیدت مبارک، عیدت مبارک. ای مادری جان، ای خوشتر از جان، در روز عیدت شعری مرا خوان. عیدت مبارک، عیدت مبارک، با نور رویت نوروز من تو، در روی عالم دلسوز من تو. ای مادری من، ای مهربانم، نامی خوشی تو ورد زبانم. مهر تو دائم در جسم و جانم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. من در بر تو آزاده رستم، مهر دل خود بر تو ببستم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. آچه دستان تو دائم به دعا،
آچه آژنگ رخت حرف خدا، زیر این چرخ فلک هیچ گه نشویم کاش ما از آچه جدا. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم. خسته لیک نمیگویی به کس، تا به میراد سرانجام نفس. آچه که خسته من، این جهان تنگتر از حجم قفس. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم. آچه دامان تو یک پاره بهار، آچه چشمان تو یک خانه شرار. التجا میکنم ای وای خدا، سایه غم به سر آچه نیار. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم.